با گذشت 8 روز از بازداشت سید جعفر عثمانزاده وکیل پارلمان و رئیس پیشین حزب دموکرات تاجیکستان، مقامات از دادن هر گونه اطلاع خودداری میکنند. شمس‌الدین اسلمزاده، معاون سردار ریاست تفتیش پرونده های جنایتی مخصوصا مهم دادستانی کل تاجیکستان، در یک صحبت تلفنی با رادیو آزادی گفت که به این پرونده مهر مخفی زده شده است، چون تفتیش پرونده را او پیش نمیبرد، وکالت دادن جزئیات دیگر در این باره را ندارد. تفتیش این پرونده را دادستانی کل تاجیکستان پیش میبرد. این نهاد میگوید برای دریافت جزئیات دیگری قضیه باید درخواست رسمی کرد. نزدیکان سید جعفر عثمانزاده هم از صحبت با رسانه‌ها خودداری میکنند. خبرنگاران رادیو آزادی امروز 20 ایون سال 2024 برای دریافت جزئیات بیشتر به خانه عثمانزاده در دوشنبه رفتند. یکی از بستگانش گفت که آنها با رسانه‌ها چیزی نمیگویند و صحبت نمیکنند، زیرا چیزی را نمیدانند. این خویشاوند عثمانزاده گفت که آنها نمیدانند که او در کجا است، چون برایش نه خوراک بردند، از روزی که او بازداشت است حتی برایش لباس هم نبردند. از این خویشاوند عثمانزاده پرسیده شد که وقتهای آخر او درباره چی صحبت میکرد و با چی کارها مشغول بود. گفت که مثل پیشتره به جای کارش میرفت و میآمد و وقتهای آخر یک کمی بیمار بود که در خانه دارو استعمال میکرد و برای درمان چکک یا سیستم میماند.